سلام، من حدیثم از پیج نیلبون. اینجا دنیای تاپرهای فوندانته و امروز نوبت ساخت یه عروسک با ابعاد مینیماله. پس همراه من باش. مثل همیشه ترک‌های خمیرتو بگیر و خوب میدونی که باید از روغن‌های مخصوص فوندانت برای این کار استفاده بکن. با سنبه جای چشمای عروسک رو مشخص کن. عروسک من چشمای درشتی داره، پس از سری بزرگ سنبه استفاده میکنم و برای بینیش از یه خمیر کوچیک کمک میگیرم و شروع میکنم با کمک ابزار سیلیکونی روی صورت فید کردن. با ابزار سیلیکونیم جای دو طرف لب رو، در واقع گوشه های لب رو علامت گذاری می کنم و سعی می کنم خط لبخند رو ایجاد کنم و به آرومی و آهستگی لب پایین و لب بالا رو ایجاد می کنم. از ابزار سیلیکونی چند سایز بزرگتر از قبل کمک میگیرم و چونه عروسکم رو ایجاد میکنم و سعی میکنم ناهماهنگی ها رو کاور کنم. برای پر کردن چشم عروسک از خمیر سفید کمک میگیرم. خمیر رو به اندازه‌ای بردار که کاملا داخل چشم قرار بگیره و بیرون زده نباشه و در نهایت با کمک رنگ ژله‌ای و آب شروع میکنم به کشیدن چشم ها. برای لب‌های عروسک از کم رنگ ترین صورتی استفاده می کنم. اول قسمت بالا و پایین لب رو پر می کنم و بعد با کمک آب رنگ رو به داخل هدایت می کنم. برای بدن عروسک یه اشک بزرگ در میارم و سعی میکنم گردن رو از داخل اشک بیرون بکشم. به نحوه قرار دادن انگشت‌های من روی خمیر دقت کن. دو تا خمیر که هر دو هموزن هستن رو برای پاهای عروسک هم انتخاب میکنم. قسمت بالا توپل‌تر و قسمت پایین نازک‌تر.
خمیرها رو برش میزنم و در دو طرف بدن عروسک با کمک آب فید میکنم. برای قرار دادن استراکچر داخل بدنه عروسکم سیخ رو یک دفعه فرو نمی کنم. سعی می کنم با حرکت رفت و برگشت و چرخشی اول جای سوراخ‌ها رو مشخص کنم و بعد سیخ رو خیس می کنم به وسیله آب و داخل پای عروسک قرار میدم. برای لباس عروسک خمیری که انتخاب کردی رو به نازکترین حالت ممکن پهنش کن و سعی کن از قسمت شونه به بدنه عروسک وصلش بکنی تا دامن عروسک یا در واقع پایین تنه لباس آزاد بمونه. برای دستها هم از دو خمیر هموزن کمک میگیری. بازوها کلوفتر و قسمت ساعد و انگشتها باریکتر. با کمک تیغ تیز یا قیچی انگشتها رو ایجاد میکنم و اگر انگشتها ضخامتشون بیش از حده باز هم با کمک تیغ باریکترش میکنم و در نهایت با استفاده کردن از ابزارهای سیلیکونی نوک انگشت ها رو به حالتی که باید فرم میدم. دست‌های عروسک من چون به بدن متصله دیگه نیازی به استراکچر خاصی نداره. پس با کمک آب به بدن وصلش میکنم و سعی میکنم اطراف رو فید کنم تا جای خط لباس از بین بره. من برای عروسکم یه اسباب بازی در نظر گرفتم و اون رو به کمک سیخ چوبی به بدنش وصل میکنم و دستها رو روش میخوابونم. حالا تو میتونی از یه گل یا یه کیف یا هیچی اصلا دستاش رو ساده کنار هم قرار بدی.
برای کفش‌های عروسک از 2 تا گوی هم‌وزن کمک می‌گیرم و با استفاده از سنبه محل قرار گرفتن پاها رو ایجاد می‌کنم و داخل استراکچر فرو می‌برم. مثل همیشه ازت میخوام که پیج من رو حمایت بکنی. پیج رو سابسکرایب کن، زنگوله رو فعال کن تا هر آموزشی که میذارم تو هم بتونی دنبال کنی. برای اتصال سر عروسک سیخ چوبی رو داخل گردن فرو میکنم. سایز گردن رو چک میکنم و اگر مناسب بود سر عروسک رو فرو میکنم. موی تمام عروسک ها به این صورت ساخته میشه. یه تیکه خمیر برای کل سر در نظر میگیری، حالت مو رو روی سر ایجاد میکنی و بعد قسمت های جداگانه مو رو بهش اضافه میکنی و به اون مو فرم میدی. امیدوارم آموزش امروز هم برات مفید باشه و بتونی تاپرهای مشابه این عروسک برای تزیین روی کیکات بسازی.